برای کسی که میکس و مسترینگ انجام میده هیچی به اندازه نسخه 10 ایزوتوپ اوزون خوشحال کننده و هیجان انگیز نیست. درود، من بیژنم و اینجا اولین قسمت یا یکی از قسمت‌های پلاگین داغه. پلاگین داغ چیه؟ پلاگین داغ سری ویدیوهایی هستش که من توی هر قسمت میام یه دونه پلاگین خیلی خوب برای میکس و مسترینگ به شما معرفی میکنم و بهتون میگم که چه کارهایی انجام میده، یعنی چی کار میکنه برای شما و اینکه چطوری ازش استفاده بکنید. ممکنه با خودتون بگید که این که از قبلم بود، یعنی من همیشه میومدم یه پلاگین معرفی میکردم و میگفتم چی کار میکنه و روش کار کردنش رو بهتون میگفتم. درسته، این همونه، من فقط براش اسم گذاشتم، پلاگین داغ. خب آقا بریم سراغ آپدیت جدید آپدیت که نه دیگه، نسخه جدید ایزوتوپ اوزون، یعنی ایزوتوپ اوزون 10. فکر کنم اوزون محبوب ترین مجموعه یا باندل ایزوتوپ باشه. من خودم که از همه بیشتر استفادهش میکنم، یعنی فقط از اوزون استفاده میکنم. RX و نکتار هم البته استفاده میکنم، ولی اوزون رو خیلی دوست دارم. خب آقا بریم بازش کنیم ببینیم که چه تغییراتی کرده و آیا این نسخه دهم که اومده اینقدر بهتر شده که ما اصلا بریم آپدیتش بکنیم، یعنی نسخه جدید رو نصب بکنیم، یا نه مثل همون نهم یک کمی تغییرات جزئی کرده. خب ببینید، به محضی که باز میکنید ظاهرش که دقیقاً همونه، خیلی کم یه ذره فرق کرده، این گوشه‌هاش یکم گردتر شده و اینا. به نظر من همون قبلی قشنگتر هم بود. بریم سراغ تغییراتی که به وجود اومده. یه کلی اگر بگم 2 تا پلاگین بهش اضافه شده که پلاگین‌های باحالی ان، جلوتر در موردشون توضیح میدم و میگم چیکار میکنن. و بیشترین تغییرات توی بخش مستر اسیستنتشه. اگه یادتون باشه من یه ویدیو 1-2 سال پیش گذاشتم که در مورد ایزوتوپ اوزون 9 بود و توی اون ویدیو اولین چیزی که میگفتم مسترینگ خودکار اوزون بود. این قابلیت یه قابلیت متفاوته، یک ویژگیه که باعث میشه من اوزون رو نصب بکنم. من خودم ازش خیلی استفاده میکنم. بیشترین تغییر توی این بخش بوده، خیلی بهتر عمل میکنه، خیلی هوشمندتر شده، دقیقتر، کارهای بیشتری انجام میده و حالا اینکه جلوتر بهتون اینا هم میگم. و تغییرات بعدیش یه سری تغییرات جزئیه که توی بعضی پلاگیناش اضافه شده و اونا هم بهتون میگم. اول از همه بریم همین مسترینگ خودکارش رو ببینیم که چطوری شده، مسترینگ هوشمند البته، ببینیم چطوری شده و عملکردش چجوریه. من یه موزیک اینجا آوردم، این مستر شده، یعنی میکس و مستر شده. من میام پلاگینای خودم رو قطع میکنم به جز این یکی، چون این یکی ولوم کل موزیک رو یکم آوردم پایین، این اوکیه. اوزون 10 رو باز میکنیم و میایم روی این بخش مسترینگ هوشمندش میزنیم ببینیم که چی کار میکنه. ببینیم ظاهرش فرق کرده، باحالتر شده یه کمی. اینجا میتونیم بگیم که ظاهرش بهتر شده. یک پنل برای شما طراحی کرده، این اصلا نبود توی نسخه نهم. شما وقتی که مسترینگ خودکارش تموم میشد برای شما چند تا پلاگین اون بالا باز میشد و خودش به صورت خودکار اومده بود، اکولایز کرده بود یا یه دونه مولتی بند کمپرسور فکر می‌کنم باز میکرد و حالا یه سری از این کارا رو انجام داده بود. اینجا هم اونها هست، اینجا که میزنید میاد، ولی اومده یه پنل جداگانه برای شما طراحی کرده که اینجا اول از همه یک حالت اینطوری ابر مانند به شما داده و میگه که موزیک شما توی این ابر اگر باشه فرکانسیش اوکیه، یعنی از این ابر بزنه بالا اون فرکانس زیاده، بزنه پایین اون فرکانس کمه. دقیقاً مثل اون پلاگین تونال بالانس که فکر کنم آموزشش رو هم گذاشتم، دقیقاً همینه، یعنی فقط همین رو جدا داره. یه کاری که کرده اینجا میبینید که اومده سبکو برای من تشخیص داده. مثلا گفته که سبک من EDMه، نزدیک گفته، یعنی تشخیصش تا حد زیادی درست بوده. البته من چند بار دیدم که تشخیصاش اشتباهه، حالا مهم نیست اونش، ولی مثلا راکو خیلی خوب تشخیص داد. حالا دوباره میریم امتحان میکنیم میفهمه. یا اگر سبکی که کار میکنید توی این سبکا نبود، خودتون میتونید نزدیک ترین که به سبک شما هست یا امتحان کنید ببینید کدوم بهتر جواب میده، یا حتی میتونید با این به علاوه‌ای که اینجا هست خودتون یه موزیک بهش بدید و نمونه و سمپلش رو اون قرار بده که موزیک شما رو شبیه به اون مستر بکنه. حالا اینجا چند تا ناب و اسلایدر ما داریم، 2 تا اسلایدر اینجا داریم و 3 تا ناب مانند اینجا. ناب که نیست البته، نمیدونم بهش چی بگیم، حالت ظرف گویه مثلا. اینا چیه؟ اینا میانبره. اینا برای اینه که کار شما
ساده تر بشه. مثلا اینجا نوشته EQ. خب من اگر بیام اینجا میبینید که یک EQی برای من رسم کرده. مثلا گفته این فرکانس ها کمه یکم زیاد کرده، این فرکانس ها زیاده یکم کم کرده. و مثلا استابلایزر که یکی از پلاگین های جدیدشه جلوتر بهش میرسیم، و ایمپکت که یکی دیگه از پلاگین های جدیدشه که باز دوباره جلوتر بهش میرسیم، ایمیجر، داینامیک EQ و ماکسیمایزر. حالا اینها رو از اینجا شما میتونید مقدار اعمال شدنش رو تعیین بکنید. مثلا EQ من با این تنظیمات چقدر اعمال بشه. الان روی 50%. من میتونم اینو بذارم روی 100% یا بذارم روی 0% یا اصلا خاموشش بکنم، بگم EQ موزیک منو دست نزن، همونی که بود باشه. ببینید اوکی. یا استابلایزر، ایمپکت، ماکسیمایزر و ایمیجرش هم به همین صورت. ایمیجر رو اینجا برای شما یه پنل هم داره قشنگ میبینی. از اینجا میتونی میزان اعمال شدن تنظیمات ایمیجش رو تغییر بدی که چند درصد اعمال بشه. اینجا یک صفحه نمایش داریم، یک دونه متر داریم، دیبی متر داریم، داره داینامیک ها رو به ما نشون میده. دیبی متر نه، همون داینامیک رو داره نشون میده. مناسب برای استریمینگ یا مناسب برای دیجی پلیر. اینو اگر بزنید روی دیجی، تنظیمات رو طوری میچینه که برای کسایی که دیجی هستن یا کار زنده میخوان انجام بدن مناسبه. روی استریمینگ که ما معمولا استفاده میکنیم فکر میکنم استاندارده. خب از این بخش بیایم بیرون، بریم یکم در مورد عملکرد کلیش من بهتون بگم. من اینو امتحان کردم روی چند تا موزیک، چند تا پروژه. در کل بهتر شده از 9. یعنی عملکردش نسبت به ایزوتوپ اوزون 9 واقعا بهتر شده. چرا؟ یکی این که اومدن اینجا یه پنل برای شما ساختن، کار رو راحت تر کردن، یه سری آپشن اضافه به شما دادن. جدا از این پنل میای اینجا توی نسخه 9 شما معمولا حالا روی اون تنظیماتی که من میرفتم 4 تا پلاگین باز میکرد. یه دونه اکولایزر، یه دونه برای داینامیک و آخرم ماکسیمایزر. الان 3 تا پلاگین دیگه هم اضافه کرده. یعنی میاد روی ایمیج موزیک شما هم کار میکنه، روی ایمپکتش هم کار میکنه. حالا ایمپکت رو نمیدونید چیه، الان براتون توضیح میدم. روی استابلایزرش هم کار میکنه. یعنی میاد پردازش بیشتری انجام میده، کارهای بیشتری روی موزیک شما انجام میده. دیگه فقط محدود به اکولایز و ماکسیمایزر و همون کمپرس موزیک شما نمیشه، میاد یه سری پردازش های حرفه‌ای‌تر و بیشتری رو انجام میده. حتی اون یکی هم که گفتم خاموشه، اونو هم خودش حذف کرده دیگه، نیستش، که البته زیادم مهم نبود. ولی عملکرد بعضی پلاگیناش خوب نیست. ایمیجرش اصلا خوب کار نمیکنه. مثلا این ایمیجرش من فکر کنم فقط یه بار یکم نزدیک به چیزی که میخواستم و درست بود عمل کرد. فرکانس های لو رو میبینید که 100% اومده وایت کرده. نمیدونم چرا فرکانس های لو برای چی باید 100% وایت باشه. درسته که من طوری میکس کردم که فرکانس های لوم در کل یه کمی میده، خب یعنی وسطه، ولی این همیشه میاد لو رو تا آخر زیاد میکنه. من همیشه ایمیجرش رو همون اول میبندم، خب یعنی کاربردی برای من واقعا نداره. این ایمپکتش بد نیست، عملکردش خوبه. استابلایزرش عالیه، یعنی این پلاگین استابلایزر که اضافه شده خیلی خوبه. حالا اصلا بریم در مورد این پلاگینا صحبت بکنیم، استابلایزر و ایمپکت. اول از همه اینو بگم که این دوتا پلاگین استابلایزر و ایمپکت که جدید اضافه شده به صورت جداگانه هم شما میتونید استفاده بکنید. یعنی لازم نیست هی اوزون رو کامل باز بکنید. اول از همه استابلایزر معمولا ما توی دوربینا دیدیم، یعنی لرزشگیر، لرزش دست رو میگیره. حالا همینو شما بیار توی فرکانس های موزیکت، یعنی میاد فرکانس ها رو یه کمی بالانس میکنه، یه کمی اونایی که کمتره رو میبره بالاتر، اونایی که بالاتره رو میاره پایینتر، و در کل انگار لرزش فرکانسی رو میگیره. یعنی میشه اینطوری بهش نگاه کنیم، یه کمی میشه بگیم شبیه مولتی بند کمپرسور عمل میکنه، ولی نه اون نیست. یعنی نمیشه بگیم که چرا اینو داده، مولتی بند کمپرسور بود دیگه، نه. اینجا دوباره سبکو میدی، سبکو خودش تشخیص داده. اگر اشتباه تشخیص داده بود میای خودت انتخاب میکنی، عوضش میکنی، یا یه چیزی که به موزیکت میخوره، رنگی که بهش میده رو دوست داری، همونو انتخاب میکنی. خب ببینیم چیکار میکنه.
الان روی 50%. خب میبینی که داره خودش به صورت اتوماتیک میگه مثلا این فرکانس الان کمه، یکم داره افزایش میده. ببین اینجا یکم زیاده، داره یکم کاهش میده، اینجا میگه زیاده داره کاهش میده. من اینو زیاد بکنم بیشتر اعمال میشه. حالا خاموشش میکنم، ببینید خوبه. من از این استفاده میکنم، مطمئنم. یعنی قطعا من از این توی مستر هام استفاده میکنم. اینجا به شما 3 تا ناب داده که میتونید تعیین بکنید روی فرکانس های های، مید و لو چقدر این اعمال بشه. یعنی مثلا من میخوام فرکانس های هایم رو دست نزنه، اینو میارم پایین. ببین دیگه های رو دست نمیزنه، یا لو رو دست نزنه، فقط مید، یا لو رو 50% تغییر بده. اینجا 2 تا گزینه داره. الان روی حالت شیپ، یک کات هم داره. چه فرقی میکنن اینا؟ ببینید وقتی من میام روی کات، فقط با کاهش دادن موزیک رو بالانس میکنه. یعنی فقط فرکانس هایی که زیادتر هستن رو کاهش میده، دیگه افزایش نمیده. ببین فقط رو به پایینه، میبینی؟ حالا من بیام روی شیپ، تشخیص میده اینها کمه، باز خودش زیاد میکنه با توجه به سبکی که داره و موزیک من که چه فرکانسایی رو داره یا نداره. پیشنهاد من اینه که 100% هیچ وقت اعمال نکنید، همیشه ازش کمک بگیرید. من اینو معمولا بین حالا هنوز خیلی باش کار نکردم، ولی فکر کنم دیگه حد اکثرش 50 باشه. نابهای دیگه هم اینجا داریم. یکی اسپید که سرعتش مشخصه، این که چقدر سریع واکنش نشون بده. میبینید که وقتی پایینه چقدر دیر برمیگرده به حالت اولیش. ببین حالا من اینو میارم بالا، میبینید که واکنشش خیلی سریعتر میشه. یه دونه اسموث میگن دیگه، از اینا هم داره که به معنی نرم کردنه. ببینید وقتی این رو من باز میکنم، هر چقدر این میره بالاتر فرکانس ها رو کلی تر میگیره. یعنی چی؟ یعنی دیگه نمیاد اینطوری بازی بکنه تفکیک شده. اوکی ببین میبینی کلن بیشتر رو تصویر بعد ببینید که توضیح دادنش سخته، خیلی نرمتر داره این کار انجام میده. و وقتی اینو میارم پایین میبینید جزئی تر میشه. ببین بعدی ایمپکت روی داینامیک صدا کار میکنه، مربوط میشه به داینامیک. یه کمی شبیه به ترانزینت، پلاگین ترانزینت عمل کردش. میاد چیکار میکنه؟ ببینید مثلا من میام روی این فرکانس ها، ببینید اینو زیاد میکنه، چقدر متقاطع میشه و چقدر از همدیگه تفکیک میشن ضربا. ولی من اینو میارم پایین، ببین هضم کار میشه. و باز دوباره مزیتی که داره اینه که باندهای مختلف میده. یعنی من الان دارم فقط روی فرکانس‌های میدم کار میکنم، یا میتونم فقط روی فرکانس‌های لو این کار رو انجام بدم، یا های مید یا های. میتونم روی هر کدوم به صورت مجزا فرکانساشون رو کنترل بکنم. این از 2 تا پلاگیناش. حالا یه سری تغییرات دیگه هم توی کلیت پلاگین، توی کلیت این باندل به وجود اومده و ایجاد شده. اونها رو هم بریم ببینیم. اولیش چیه؟ ببینید همین اماونتی که اینجا نوشته. معمولا توی اکثر پلاگیناش این هست، مثلا توی اکولایزر هست، توی ایمپکت هست، توی ایمیجرش هست، توی داینامیک ایکیوش نیست، توی ماکسیمایزرش هم که اصلا لازم نیست باشه. و حالا اینجا ما خیلی پلاگین داریم توی ایزوتوپ اوزون، ولی خب الان مثلا من این چند تا رو توی اکسایترش هم شاید باشه، اکسایترش هم نه نیست. جاهایی که لازم هست اینو گذاشتن. این چیکار میکنه؟ توی فاب فیلترها دیدین که مثلا شما یک تنظیماتی رو میچینید، مثلا یک اکولایزی رو انجام میدید و بعد اون پایین یه اسلایدر هستش که شما میتونید تعیین بکنید چند درصد اون تغییرات شما به موزیک اعمال بشه. اگر بشه 0 در واقع شما انگار هیچ اکولایزی انجام ندادید. اگر بشه 200، اگر شما 1 dB کم کرده باشید میشه 2 dB کمتر. اوکی؟ حالا این همونو اینجا هم آورده. من میتونم اعمال بکنم که این اکولایزر چند درصد اعمال بشه.
خیلی خوبه، این واقعا خوبه. توی نسخه نهمش این نبود. اگر من دوباره بیام این نسخه 9 اینجا باز بکنم، اینجا میبینید که ما همچین اسلایدری نداریم و هیچ خبری ازش نیست. این یه تغییر کوچیکه ولی واقعا کاربردیه. توی ایمیجرش یه ناب اضافه، این زنجیره که اومده شما میتونید کل این اسلایدرها رو با هم دیگه حرکت بدید، پایین بیارید بالا بیارید، که حالا چیز خیلی هیجان انگیزی نیست. یه دونه اینجا یه گزینه اضافه شده، حالا باز این نمیدونم بگم ناب یا بگم اسلایدر یا بگم یه گوی پر آب اضافه شده که شما اینجا میتونی ببین نوشته ریکاور سایت، فرکانس های سایدی که از دست میدی رو ریکاوری بکنی. ببین مثلا الان هیچی رو ریکاوری نمیکنه. چرا؟ چون من هیچی رو مید نکردم. اگر اینو مید بکنم ببین داره یه فرکانس سایدی اضافه میکنه. من اگر همه اینها رو با هم دیگه بیارم پایین، در واقع الان موزیک من میده، یعنی اصلا هیچ فرکانس سایدی نداره. ببینید این برای چی الان کامل مید نیست؟ آها اماونتش روی 50 میذارم روی 100. خب ببین الان کاملا میده. اینو که باز بکنم الان داره فرکانس های ساید رو یه کمی ریکاوری میکنه، برمیگردونه. نمیتونم بگم چقدر کاربردیه چون هنوز خیلی با این پلاگین کلا کار نکردم، یعنی کلا با نسخه 10ش خیلی کار نکردم، ولی نمیدونم، من خودم فکر نمیکنم ازش استفاده بکنم، ولی کاری که میکنه اینه. ریکاوریش هم همینطور که میبینید طوری نیستش که واقعا ساید بشه، یعنی فرکانس سایدی ما نداریم. خب شبیه سازه، یعنی اون فضا رو میده ولی در واقع باز دوباره میده. تغییر دیگه ای تغییرات کوچیک، آها اینجا یه دونه توی ماکسیمایزرش دوباره یه دونه از این گویا اومده و اصلا یکی از تغییرات ظاهریش همینه ها بوده که این یه دونه سافت کلیپره و برای شما میاد یکم کلیپ میکنه دیگه. لو داره، مید داره و های داره. شما میتونید تعیین بکنید که روی افزایش ولوم موزیکتون تاثیر داره، یعنی میتونید از این استفاده بکنید. به نظر من هم کاربردی هست و به درد میخوره. ببینید بیش از حد استفاده میکنید قطعا موزیکتون دیستورتی داره. روی های، روی مدیوم، روی لو شما میتونید بذارید. روی لوش دیگه هرچی میره بالاتر قطعا دیستورتش بیشتر میشه. اینم میتونید با مقدارهای کم استفاده بکنید. روی مسترتون ولوم بیشتری میتونید بگیرید. خب همین. آها اینجا هم یه بچه‌ها یه دونه از اینا داره. البته این توی نسخه نهمش هم هست. اینو کلا همینجوری میگم چون خیلی‌ها درگیر LUFS هستین و اینها. کلا LUFS خیلی مبحث داغی شده این مدت، نمیدونم چرا. ببینید شما میتونید توی ایزوتوپ LUFS تون رو بدید و ایزوتوپ میاد متناسب با اون LUFS برای شما مسترینگ رو تنظیم میکنه. مثلا اینجا روی 11 من میخوام روی 14 باشه. لرن ترشهولد رو میزنم، ببینید داره یاد میگیره. دیدی چی شد؟ اینو انداخت بالا، اینو آورد بالا، کمپرس رو کمتر کرد تا LUFS شما برسه به 14. اگر من اینو بذارم روی یک پایین بخوایم بذاریم 6، الان موزیک منو به شدت کمپرس میکنه و قطعا یه موزیک دیستورت خواهیم شنید. ببینید میبینید تا -9 آورد پایین ترشهولد و قطعا موزیک من داره خیلی کمپرس میشه و چیز خیلی خوبی نیست. نظرتون رو در مورد این پلاگین بگید که کلا چقدر از ایزوتوپ اوزون استفاده میکنید و به نظرتون پلاگین خوبی هست یا نه، و نظرتون رو در مورد این آپدیتش بگید. آپدیت نسخه 10 به نظرتون چقدر باحاله و چقدر امکاناتی که اضافه کرده خوبه و ارزش آپدیت رو داره. همین. به نظر من این پلاگین خیلی خوبه، خودم همیشه استفاده میکنم. و البته یه چیزی بهتون بگم، این مستر اسیستنتش هیچ وقت شما نباید بهش وابسته باشید، همیشه ازش کمک بگیرید. من معمولا کمک میگیرم ببینم مثلا
فرکانس های من و ایزوتوپ نظرش چیه، میگه این فرکانس کمه این فرکانس زیاده، اینا نظرش رو میپرسم، ولی هیچ وقت به چیزی که میگه معمولا یه کمی عمل میکنم. کمک بگیرید از چیزهای اتوماتیک. هیچ وقت یک نرم افزار اتوماتیک نمیتونه مثل شما یه کار رو انجام بده. قطعاً مسترینگی که شما انجام میدید خیلی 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 بهتر از چیزیه که ایزوتوپ اوزون برای شما انجام میده، چون این فقط یه سری برنامه و دستوره که بهش داده شده. حالا هر چقدر اسمش هوشمند باشه یا هر چیز دیگه‌ای، در نهایت یه سری دستور بهش داده شده و طبق اون عمل میکنه. خیلی جاها ممکنه اشتباه کنه، خطا کنه و میکس شما رو خراب بکنه. پس کمک بگیرید ازش، خیلی میتونه بهتون کمک بکنه. امیدوارم که این ویدیو به دردتون خورده باشه. لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره و منتظر پلاگین های داغ بعدی باشید. ویدیوهای خیلی باحالی براتون میذارم. تا ویدیو بعدی میبینمتون.